کشورها همیشه در تلاش هستند که با نمایش سلاح‌های خود قدرت خود را به رخ بکشند. این موضوع زمانی خود را بیشتر نشان می‌دهد که آن کشورها با یکدیگر به مشکل برخورد کنند و روابط آنها به شکل دشمنی خود را نشان دهد. اینجاست که آنها برای نمایش قدرت سنگ تمام می‌گذارند. البته که برخی از داشته‌های خود را کتمان می‌کنند که در صورت وقوع درگیری از آنها استفاده کنند و دشمن احتمال مقابله با آن را فراهم نکند. اما در این ویدیو تلاش می‌کنیم که کلیه سلاح‌های دو کشور ایران و اسرائیل را مورد مقیاس قرار بدیم. فقط قبل از هر چیز کانال رو سابسکرایب کنین تا از بقیه ویدیوها جا نمونین. اما در این زمینه چیزی که بیشتر از هر چیز به اون توجه میشه بودجه نظامی اولیه است. باید بدونیم که اسرائیل حدود 24 میلیارد دلار و ایران حدود 10 میلیارد دلار رو به این کار اختصاص دادند. این اعداد نشان می‌دهد که بودجه اسرائیل برای توسعه و نگهداری تجهیزات نظامی پیشرفته بسیار بالاتر است. اما در زمان جنگ‌ها چیزی که از قرون وسطی تا به الان به اون نیاز بوده و هست وجود نیروهای انسانیه که یک عامل مهم برای جنگ دو طرفه و رو در رو به حساب میاد. نیروهای ذخیره شده ایرانی حدود 350,000 نفر و نیروی ذخیره اسرائیلی 465,000 نفر هستند. نیروی فعال ایرانی 610,000 نفر و نیروی فعال اسرائیلی 170,000 نفر. باید بدونیم که نیروی فعال و ذخیره ایرانی رتبه 14 در جهان رو داره و البته که اسرائیل در رتبه 17 قرار میگیره. با توجه به اینکه اسرائیل همیشه در جنگ به سر میبره و دشمنان اون کم نیستن و البته اراضی به شدت کمی داره، مردم اون به صورت آموزش دیده و آماده هستند. مساحت ایران 1,648,195 کیلومتر مربع است و مساحت اسرائیل 22,145 کیلومتر مربع. این اعداد ایران را در رتبه 17مین کشور پهناور جهان قرار می‌دهد و البته اسرائیل را در 153مین کشور جهان قرار می‌گیرد. اما همانطور که بوده است و اکنون نیز ادامه دارد، کشورها برای جنگیدن با یکدیگر از آسمان‌ها و دریاهای یکدیگر نیز غافل نیستند و برای همین برای جنگیدن در این مناطق سلاح‌های دیگری نیز دارند. نیروی هوایی اسرائیل دارای 612 فروند هواپیما است که 241 فروند از آن را هواپیماهای جنگی به خود اختصاص دادند. این هواپیماهای جنگی شامل F-35 لایکید مارتین، F-15 و F-16 است که از این نظر میتوان اسرائیل را به برتری از ایران قرار داد. اما ایران نیز دارای 551 فروند هواپیما است که 186 مورد از آن را هواپیمای جنگنده به خود اختصاص دادند. جنگنده های ایرانی به نسبت قدیمی تر هستند، ولی ایران در حال خرید جنگنده های جدیدی از روسیه است و خبر است احتمال احداث خط تولید جنگنده های روسی در ایران نیز به گوش رسیده، ولی صحت آن هنوز مورد تایید قرار نگرفته است. اما دو جنگنده برتر ایران شامل F-14 و میگ 29 هستند، ولی جدای از آنها پدافندها نیز برای مقابله از این پرنده‌های آسمانی نقش قابل توجهی دارند. تجهیزات زمینی که خود برگ برنده‌ای به حساب می‌آیند بسیار مورد توجه قرار گرفتند. ایران با داشتن 71,000 تجهیزات زمینی مانند تانک و خودروهای زرهی برتری نسبت به اسرائیل دارد. اما اسرائیل با حدود 46,000 واحد تجهیزات زمینی از جمله تانک‌های مرکاوا در این زمینه قدرتمند است.
تانک‌های ایرانی شامل T-72 چیفمنت و M60 آمریکایی هستند. البته که قراره تانک T-90 روسی هم به ایران بیاد. ایران دارای 101 واحد زیردریایی، ناوچه‌ها و ناوشکن‌ها در خلیج فارس، دریای عمان و حتی در اوایل اقیانوس هند نیز دارد. اما اسرائیل دارای 67 فروند زیردریایی و ناوشکن قدرتمند است. توان موشکی ایران برگ برنده و قدرت اون در منطقه به حساب میاد. ایران دارای بمب‌های زیادی از موشک‌های میانبرد، بالستیک، دوربرد و کروز است. تمام هدف‌های موشک ایران زوم شده بر روی اسرائیل است. اما اسرائیل دارای سامانه موشکی گنبد آهنین که ادعا می‌کند می‌تواند موشک‌ها را ردیابی و نابود کند. در مقابل موشک‌های ایران، تنها نیروی بازدارنده اسرائیل که می‌تواند به اون استناد کند، توان هسته‌ای اسرائیل است. اما همه اونچه تا کنون گفته شد، مواردی بود که جزو دارایی‌های ایران و اسرائیل به حساب می‌آید. ولی اینکه آیا در مرحله عمل کدام یک از اونها بتوانند بر دیگری فائق بیان، فقط در عمل مشخص می شود. علاوه بر اون، هر کدوم از این کشورها دارای متحدانی هستند که در این موارد آنها را حمایت می کنند. ممنون از اینکه تا اینجا با من همراه بودین. امیدوارم که خوشتون اومده باشه.